这天，玛利亚姆正在安装昨天和牧羊人一起进城时买的那个取暖器。就在玛利亚姆在房顶为取暖器的排烟管掏洞时，牧羊人来了。玛利亚姆进小屋后，牧羊人让他把地扫了下，然后把地毯抬进去了。牧羊人把地毯铺开，比了下地毯和取暖炉的距离。玛利亚姆不想毁掉这个取暖炉，就只好切割地毯了。在地毯切割好后，玛利亚姆把取暖炉搬了过来。牧羊人给取暖炉装上排烟管，比了下位置。玛利亚姆把牧羊人送他的小麦搬了出去。这么看，这个小屋也挺好的。牧羊人准备了水泥。牧羊人上到屋顶，让玛利亚姆丢上来了几块石头上来，开始收拾这个排烟管。牧羊人做好了取暖炉的排烟管后，下了房顶。牧羊人接过桶，去借锡料了。玛利亚姆回到小屋，在厨房这里也铺上了地毯。然后，他又把给阿里准备的轮椅重新搬到了厨房这里。玛利亚姆把门廊打扫了一遍，在小屋附近找好了些木柴，在门廊下的那个灶台升起了火。这时候，牧羊人回来了。دیوانه رنگ بزنه اون سیک خوب و استودیو درست کنیم خیلی بسمونه الو سلام خوبی؟ سلامت تو خوبی؟ سلامتی شو تو خوبی؟ سلامتی حالا خوبه الحمدلله زینت عمو سلام اش برسون خاله مریم سلام دار خدمته سلام بانی الان تا ما کمکش ما یه فرشی سام شده بودیم یه فرشی پنج چردیم خاله تو رنگ کوری کنم یه خود کار داره الان نه نیه داره دوشه یه بیلتی سه و سی شن تا
چه خبر فهمو جو چطور جو چی کنه خب فهمی قضا بود اصلا نکنه تو مواظب خود بود آمو سلام گرم مشکور هستم ممنون تا ممنون خداحافظ خاله من توپو بیانگاه هیچ چیزی نیست نمیری 牧羊人挂了电话，开始调制油漆。 خب سکه ستا خودش کنم چرا سکه بهش لازم بشه 油漆调好后，他开始给门廊上的那些花纹上色。 داخل بخوری 玛利亚姆回到小屋，准备试试那个新买的取暖炉。 دست در نکنم 牧羊人在美化门廊的墙，玛利亚姆在做饭。 یه نفته 中午了，索加拉放学回来了。 سلام یه دقیقه صبر یه دقیقه صبر سک نه کسی یه لحظه بیا تا چی میکنه داخل 玛利亚姆想拿做好的取暖炉给索加拉一个惊喜。 1 2 3 شما خوبه؟ خب دید بالاخره تو مو گرم و بی بگو آمو دست در نکن 索加拉沉浸在晚上不用再受冻的兴奋中。 玛利亚姆的午饭快做好了。 آمو دست چرچه دارم بیا توی خود نهار انده مال خیلی خوبه آه 这是团结的午餐，这是胜利的午餐，这是庆祝这个小屋终于可以更舒适的午餐。吃了午饭，牧羊人休息了会儿。 吃完午饭，玛利亚姆收拾了餐具，辅导了下索加拉的作业。索加拉写完作业后，玛利亚姆和牧羊人一起去美化门廊的墙壁。忙活了会儿，玛利亚姆洗了些水果，然后坐在露台上，一边吃一边和牧羊人讨论接下来的工作。 آمو ایگو تو زمین کشاورزی نوشتی؟ دیمیه آه ساده انده خواستان خورده گندم بریزم گندم که سن 30 موقع که به دست بیایه خوبه شریکی ریزی خطوری میتونی شو موقع تیزم شو باش دقیق دلم و بینی تری کار کنی انده ترکتیل چیزی که برای تو کار کنی؟ خامو صبح تعطیل اون کار ولی بار بازی تعطیلی رو خب و زیان تو دادن باش نده سرای میتونیم شو شریک خود کشاورزی پس من تیدی آقا گنا داره صبح تا برای زمین بریزیم او سامی بیکسر بولیم و سیدی آقا 玛利亚姆尊重了牧羊人的意见，决定明天去看阿里阿加。感谢您的观看和支持。